با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خانی دیگه از سری انرژی خانی های فل کراش. موضوع این لحظه انرژی خانی ما این هستش که کراش شما تو خلوت خودش در مورد شما چی فکر میکنه، چه حسی داره، چه فکری میکنه در مورد شما توی خلوت خودش. بله ببینیم با نماید خداوند و یاری کائنات به نام خدا. بله ببینیم که این فرد، این کراشت در مورد چه فکری میکنه. ای دلم آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون و در همین لحظه تو همین آن همین حالا شکار کنه. آمین. ببینیم چه مسائلی رو کائنات میخواد برات آشکار کنه، چیا رو میخواد بهت بگه عزیز دلم. بله میگه این فرد توی تنهایی خودش همونطور که ملاحظه میفرمایید نشسته، جامش هم توی دستش و داره فکر میکنه. یعنی که خودش رو بین دوتا دیوار حس میکنه، احساس میکنه این گیر کرده توی این عشق، توی این مسئله احساسی گیر کرده و نمیتونه رها بشه. همچین حس و حالی رو در مورد کراشت داره کائنات بهش اشاره میکنه. میگه که این فرد مسائل مالیش رو هم فکر میکنه، به شما هم فکر میکنه و احساس میکنه شما نسبت بهش بی‌تفاوتی. توی خلوت خودش، تو اون تنهاییش فکر میکنه شما پشتتو کردی، تو عالم خودت هستی، فکرهای مخصوص خودت راجع به خودت رو داری و پیش خودش فکر میکنه که شما بی‌تفاوت هستی نسبت بهش و مسائل دیگری یا رابطه دیگری ذهن شما رو مشغول کرده. بنابراین این فرد به این مسائل فکر میکنه که هستن کسای دیگه که شما ازشون خوشتون میاد. بله فرد دیگری، آدم دیگری هست توی زندگی شما یا توی ذهن شما. فکر این شکلی هم این فرد میکنه و مسئله‌ای که هستش این که کراش شما دنبال یه راه حلایی هم برای خودش میگرده و ذهنش درگیر هستش. میگه که یه موقع یه فکرای سفیدی از ذهنش میگذره، فکرای قشنگی از ذهنش میگذره در مورد شما، یه موقع نه برعکس اون هستش و به خاطر همین هستش که خیلی خیلی این فرد اذیت میشه وقتی به شما فکر میکنه. افکارش رو هم تقریبا تا اونجا که میتونه به کسی چیزی در موردش نمیگه و این افکاری که داره نسبت به شما مخفیانه هستش، چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه و میگه که مخفیانه فکر میکنه و شاید اصلا با شما در موردش صحبت حتی نکرده باشه، حتی شما اصلا فکرشو نکنید. به هر جهت نشسته، دستش رو دستش گذاشته و منتظر این هستش که یه اتفاقی رخ بده، یه اتفاقی پیش بیاد و این رابطه یه جوری شروع بشه. فکر رو داره میکنه با خودش که چه کار باید بکنه و اون راه حل هایی هم که تو ذهنش میگذره میگه کائنات مخفی هستش، همونطور که ملاحظه میفهمید. مثل که یه تلاش هایی از نگاه خودش و از دیدگاه خودش یه تلاش هایی کرده و بی ثمر بوده اون تلاش ها. به طور مثال اومده بحث رو واکنه، شما بحث رو به یه جای دیگه بردی، یا اومده با شما صحبت کنه، شما رو کشیدی رفتی، یا اومده یه انعطافی نشون بده، شما اون روز بی محلی کردی یا فرار و گریز داشتی و این فرد نتونسته مطمئن شه. چیزی که داره نشون میده وقتی تو خلوت خودش به شما فکر میکنه، احساس میکنه که شما با قدرت و بی تفاوت پشتتو کردی، ببین بهش داری رد میشی، یا اومدی یه تماس چشمی با شما برقرار کرده، چشماتو دزدیدی، شما قایم شدی. بله، یا حالا اون توجه رو بهش نشون ندادی. بنابراین توی اون خلوت خودش ببین خیلی ناراحت هستش، دنبال راهکار میگرده، میخواد به این بی‌توجهی که شما داری نسبت بهش پایان بده این فرد و
یه موقع هم خیلی پشیمون میشه این فرد، پشیمون میشه که حالا چرا توی همچین شرایطی قرار گرفته، چرا باید اینطور بشه. و اینکه خب یه سری مشکلاتی هم از قبل داشته، یه شکستایی داشته، یا اینکه به فرد یا افرادی خواسته یه توجهی نشون بده، بی توجهی دیده یا خیانت دیده، به هر جهت احساس میکنه تو مسائل احساسیش موفق نبوده و این مسئله خیلی براش گرون تموم میشه. احساس میکنه که هر کسی رو که خواسته اومدن زدن و بردن و چرا باید همش اینطوری باشه. مخصوصا وقتی که فکر میکنه حالا یا قبل از اینکه این فرد شما رو ببینه با فردی رو وارد رابطه شدی، یا مسئولیتی نسبت به فرد یا افرادی داری، یا خودش این شرایط رو داره. حالا میتونه مسئولیت های کاری باشه، مالی باشه، احساسی باشه، هر چی که هستش. احساس میکنه که چرا من همیشه دیر میرسم، یا همچین حسی رو در خصوص این فرد داره اینجا نشون میده. زدن و بردن و این مسائل رو داره نشون میده، انگار که احساس میکنه که همش از اون صداقتش یا خوبیهاش سوء استفاده شده. حداقل میتونیم بگیم که خودش در مورد خودش اینطور فکر میکنه. به هر جهت اینکه مثلا این دفعه میخواد دل شما رو بدزده، تو این فکر هست. بله، هفته شمشیر رو داره نشون میده، یه دزدی در کار هستش، چون بعد این دزدیه داره جام احساس رو دادن و جام احساس گرفتن رو نشون میده. بنابراین این فرد میخواد دل شما رو بدزده، به قول معروف اون جام احساس شما رو بگیره. یعنی چی؟ یعنی دلت رو میخواد ببره عزیز دلم. توی این فکر هستش. تلاش هایی برای این مسئله میکنه. بله، تلاش هایی هم میکنه. با اینکه نشسته تلاش هایی هم داره میکنه. این تلاش ها میتونه فکری باشه، فکر بکنه که چه راه چاره ای میتونه پیدا کنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، میگه وقتی فکر میکنه یه جاهایی توی فکراش به بنبست میخوره. مثل این که مثلا پیش خودش میگه که من برم جلو، این حرکت رو انجام بدم، این حرف رو بزنم، دلش رو به دست بیارم. بعد مثلا میگه اگر مثلا کسایی دیگه باشن نتونم حرفمو بزنم چی؟ اگر حرفمو بزنم رابطه شکل بگیره. و حالا مثلا میگم توی اینکه خودش توی یه رابطه هست، یا یه مسئولیت هایی داره، یا شرایط اجتماعیش خاص هستش، شرایط خانوادگی خاص هستش، میگه خب اونجا اون وقت مثلا فلان مشکل بخورم، اون وقت چی کار باید بکنم؟ یعنی وقتی میخواد فکر کنم این بنده خدا، فکرایی که داره میکنه توش یه جاهایی میتونیم بگیم که خودش احساس میکنه که داره گیر میکنه، تو اون فکرای خودش هم گیر کرده. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، ممکن هستش که این با شما بودن به قول معروف روی مسائل مالیش تاثیر بذاره. به این مسئله هم فکر میکنه. به طور مثال این فرد با یه نفر از نظر مالی شریک هستش و حالا جنس مخالف هستش شریکش، فکر میکنه که اگر بخواد با شما صمیمی بشه توی شراکت کاریش تاثیر داره. یا اینکه نه، تعهدی نسبت به فردی یا افرادی داره، پیش خودش فکر میکنه که اگر با شما بخواد هماهنگ بشه روی اون مسائل مالیش میتونه تاثیر داشته باشه. تعهدی که داره روی مسائل کاریش، مسائل اجتماعیش تاثیر بذاره. به هر جهت رابطه بین این مسئله احساسی، تلاش هایی که داره میکنه، رابطه بین این مسئله احساسیش و تلاش هاش و گزینه های مختلف زندگیش، یعنی چی؟ مسائل کاری هست، مالی هست، احساسی هستش، مسئولیتاش هستش، همیشه انگار همه اینها رو تحت تاثیر قرار میده این تصمیمش. برای همین خیلی براش مهم هستش که همه چی رو خراب نکنه. میخواد هم این رابطه شکل بگیره، هم همه چی درست بشه، هم این عشق بزرگ رو، یه عشق واقعی رو داره بهش اشاره میکنه اینجا، همین عشق بزرگ رو، این فرصت خاص رو از دست نده و هم همه چیز سر جای خودش باشه. اینه که کارو براش سخت کرده.
در واقع کائنات داره این فرد رو یک فرد کمالگرا معرفی میکنه. فردی که میخواد همه چیز سر جای خودش باشه، همه چیز درست باشه و همه چیز خوب پیش بره، چون میدونه که این رابطه احتمال قوی روی مسائل دیگری تاثیرگذار خواهد بود. حالا مثلا ما فرض رو بر این میذاریم که این فرد اصلا تعهدی نداره، ازدواجی هم نکرده در گذشته، فرزند از گذشته نداره، هرچی فرض رو بر این میذاریم. به طور مثال قرار بوده این فرد با دختر خالش یا با پسر خالش یا با دختر دایش یا فامیلش یا با دوستی آشنایی یه قول و قرارهایی بوده، یا حالا از گذشته یه ارتباطاتی بوده، نمیتونه اون ارتباطات رو ندید بگیره. از این طرف این عشقی رو هم که توش گیر کرده که به این حال انداختتش، این رو هم نمیتونه فراموش کنه. بنابراین شاید از دیدگاه شما بگین چرا اینجوری میکنه، چرا جلو نمیاد، ولی شما نمیدونی که این فرد مسائل و مشکلات خاص خودش رو هم داره. یعنی تمام هم و غمش برای این نیست که فقط بیاد جلو. خب میگه میرم جلو، ولی بعدش چی میشه؟ مسئولیت پذیریش رو نشون میده. اینکه این فرد برای هر ارزش قائل هست، برای یک ارتباط، برای یک رابطه ارزش قائل هست رو نشون میده. اینکه این فرد یه حیای خاصی داره، اینکه این فرد یه وجدانی داره، وجدان، بله، یه وجدانی داره، بله، و از خودش میپرسه خب بعدش چی کار کنم. اگر سقوط به وجود بیاد روی مسئولیت هام تاثیر بذاره، روی شرایط خانوادگی، شرایط کاریم تاثیر بذاره و سقوطی رو متحمل بشه، این رابطه باعثش بشه. و یا اینکه نه، برعکس اون، اگر شرایطم ایجاب کنه که این رابطه قشنگی که دوست دارم، این رابطه رو زندگی کنم، این رابطه رو دوست دارم حس کنم، این رابطه، این عشق رو میخوام زندگی کنم، میگه اگر این عشق من خراب بشه چی؟ من یه بار میتونم یه فرصتی رو داشته باشم، این فرصت ها اگر از دست بدم به خاطر شرایط امروزم چی؟ بنابراین همش عقب میندازه، زمان میخره تا این شرایط زندگی رو یه تغییر و تحولی درش به وجود بیاره، یا درش به وجود بیاد یک تغییراتی تا به سمت شما حرکت کنه. چون این فرد رو فرد مسئولیت پذیری نشون میده. میگه این فرد روی حرفش هست، از اونایی که حالا بیاد و رابطه هیچی به هیچی بشه و از این حرفا نیستش دیگه. این آدم از اونا نیستش. حالا آمیانش نمیدونم چی میشه، بزن در رویه، نمیدونم چیه، برو بیایی و اینا. مشکل دارم به خدا. نمیدونم چجوری یه موقع بعضی کلمه ها رو بگم شما باورتون نمیشه. من تو زندگی خودم هم همینطوری هستم، از واژه‌های زیاد آمیانه نمیتونم استفاده کنم. خبرنگار بودم، یه قلم خاصی دارم، یه لفظ قلم خاصی دارم. اینم شده برای من دردسر. به هر جهت منو اینجوری دوست داشته باشید عزیزان. بله، به هر جهت چیزی که داره کائنات بهش اشاره میکنه همین هستش که این فرد، این کراش شما مسائل و مشکلات خاص خودش رو داره و اینجا نشون میده شما خانم یا آقا فرق نمیکنه، منتظر هستی، نشستی تا ببینی چی میشه، چی پیش میاد. و شما هم از دست رفته هایی داشته در نظر مالی، از نظر احساسی، شرایطی، حالا شاید روی یکی دیگه کراش داشتی اون نشده یه موقعی. برای همین شما هم یه تجربه تلخی رو توی زندگیت گذروندی، قربونت برم. شما هم منتظر هستی ببینی که اون چی کار میکنه، این چی میگه، چه اتفاقی میفته. و به خاطر همین هستش که این وقفه که ایجاد شده خب بیش از اون چیزی هستش که باید باشه. مسئله دیگه که کائنات داره بهش اشاره میکنه، میگه این رابطه شروع بشه هستن رقبایی که جدی هن.
یعنی با جدیت روبروی شما بایستن، هستن یه همچین رقبایی. یعنی که خیلی رابطه شست و رفته و تمیز دیده نمیشه. و حالا فرض رو بر این بذاریم این فرد شرایط مالی خوبی داره، وجهه اجتماعی خوبی داره. خب هستن کسایی که به خاطر اون شرایط مالی شاید بخوان، به خاطر اون وجهه اجتماعی شاید بخوان، به خاطر حالا اینکه این فرد فداکاری هست بخوان، به خاطر اینکه این فرد هر کاری از دستش برمیاد ازش سوء استفاده کنن بخوانش. و شمایی که واقعا عاشقانه این فرد رو دوست داری، مجبور هستی با آدمای بی ارزشی هم بجنگی. این وسط این مسئله هست و این فرد خودش این رو هم میدونه و از طرف دیگه تشخیص دادن یکم هم براش مشکل هستش، یه عشق واقعی رو تشخیص دادن و دیگه از این بدتر چیزی ممکن نیست برای انسان، به خاطر اینکه آدمای چاپلوس دور و بریش زیاد هستن. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، تعادلی که این فرد خودش میخواد به وجود بیاره تا مسئله به اونجا نرسه. یا میگه که اگر کائنات میگه اگر یه موقع مسئله به اینجا برسه، این فرد توانایی برقرار کردن تعادل رو داره. ولی از طرف دیگه این آدمایی که رقیب هستن سه شمشیر رو نشون میده و رقیب های جدی رو داره بهش اشاره میکنه. ببینید اینا آدمایی هستن که خون به دل این فردم کردن، تا حالا یه کارایی کردن، یه سوء استفاده هایی ازش کردن حتی، یا یه جاهایی بدجور دلش رو شکستن، اینایی که دست از سرش ور نمیدارن. ولی خب در نهایت میگه این فرد تعادل رو برقرار میکنه، این رقیبا راشون رو میگیرن میرن، با اینکه نمیخوان برن مجبور میشن که برن و تصمیمش این هستش که خود دورش رو خلوت کنه، تصمیمش این هستش که یا خود شرایط رو تغییر بده قبل از اینکه اونها بخوان کراش شما رو از میدون به در کنن، وارد شرایط سخت بکنن در نظر روحی و مالی، گیرش بندازن، خودش یه حرکتی بکنه. به این مسئله این فرد فکر میکنه کراش شما و بعد شرایط مالی یه چیزهایی که دستاوردهای مالی رو بهش فکر میکنه، یه پولی حالا دست کسی داره میخواد اون رو بگیره، یا حالا قرض داده بگیره، قرض گرفته میخواد پس بده، هرچی که هستش. خب این رابطه برقرار شدنش یکم دشوار هستش. ممکن هستش که از کسی پولی قرض گرفته باشه که این پول رو اگر بخواد بده، یعنی زمان میبره که این فرد ازش دور بشه. به طور مثال مهریه میخواد بده، مثال دارم عرض میکنم خدمتت، حالا ممکن است این به شکل دیگری باشه، تو مسائل اجتماعی و کاری و شغلی باشه. مسئله دیگه که کائنات داره بهش اشاره میکنه، میگه که دسیسه کردن بعضی ها، 2 گروه رو داره ازشون صحبت میکنه. حالا این میتونه یه کار دعایی و طلسمی حتی باشه، کسی که از گذشته براش طلسم کرده، کراش داشته، نه رابطه داشته باهاش، نه نشون کردن، نه نمیدونم جدا شدن، نمیدونم با هم رابطه داشتن نداشتن، درست شد؟ بنابراین میگه به خاطر اختلافاتی که وجود داشته دستیسه هایی شده، تهمت زدن، افترا زدن، کارشو خراب کردن. به هر جهت چیزی که داره کائنات اینجا بهش اشاره میکنه، میگه این فرد اون زمانی که میخواد رو به دست بیاره خبرهای خوب از نظر مالی و احساسی دیده میشه و توی خلوت خودش این فرد، شما فکر کن به چه چیزایی فکر میکنه، به این هم فکر میکنه که جام احساسش رو تقدیم شما کنه، همونطور که ملاحظه میفرمایید جام احساسش رو تقدیم شما کنه و با خودش به این نتیجه هم رسیده، میگه باید حرکت کنم هرچه باد. من که نمیتونم قید این مسئله احساسی رو بزنم،
من حرکت میکنم، خداوند بهم کمک کنه عدالت برقرار شه، این حق من هستش. میگه یه رابطه خوب رو داشته باشم با عزیزم، با یک بانوی عزیزه. میتونه خانوادهش باشه، مادرش میتونه باشه، میتونه خواهرش باشه، میتونه یه کسی که حالا اگر این کراش شما آقا هست، با عزیزه نمیتونه ازدواج کنه. یعنی یه کسی که مثل مادره، مثل خواهر هست، مثل خاله هست، مثل عمه است. یه بانوی خوب رو داره بهش اشاره میکنه، یه بانویی که بهش اعتماد داره. و اگر هم که طرف احساسی شما خانم هست، بازم فرقی نمیکنه، میتونه مادرش باشه، خالش باشه، عمش باشه، دوستش باشه، یه نفر که بهش اعتماد داره. و عزیزه میگه که در خصوص بعضی مسائل او رو روشن میکنه، یعنی بهش میگه که چی کار باید بکنی، چی کار نباید بکنی. من مسئله دیگه ای که داره کائنات بهش اشاره میکنه، موفقیتی که این فرد بالاخره به دست میاره. حلقه گل رو میبینید رو سرش که به حلقه ازدواج هم میتونه تبدیل بشه، به نامزدی، زیر یک سقف زندگی کردن، امضای یک قراردادی و شرایط خوب رو. و در انتهای دکم هفت چوب دست رو داره نشون میده، همونطور که ملاحظه میفرمایید شکوفایی رو داره بهش اشاره میکنه، یعنی که این رابطه خوب پیش میره و عشاق رو، عاشقان رو، بله. یعنی توی دکای دیگه نمیدونم این کارت بوسه یا این کارت بوسه، ولی میدونم اینا بوسن. عزیز دل من، این دک بوسو نکشیده قربونت برم، ولی اینه دیگه، عشاق، آشیکلار، لاوز، بله، که این کارت بوسه دیگه. حالا طراحیش به این شکله، یعنی اگر فکر کردی که این فرد بوس نمیخواد، سخت در اشتباهی، چون اینجا بوسه. ببین حتی دک کناری هم، اینجا یه دک دیگه هست، اینجا هم کارت بوس هستش، بله، کشش‌های احساسی هستش. بوس بارون عزیز دلم، نگران نباشی یه موقع بگی امشب چی شد بوس نخواست، تو خلوتش هم بوس میخواد، نگران نباش، به بوسم فکر میکنه. بله. مسئله دیگه ای که داره بهش اشاره میکنه، میگه که وقتی تو تنهایی میشینه، گذشته رو مرور میکنه. اولین باری که شما رو دید، اولین باری که نسبت به شما احساس پیدا کرد، اولین باری که احساسش نسبت به شما شروع شد، و این که همش در صبوری داره به سر میبره، و اینکه میگه من چقدر بیچاره هستم، من چی کار باید بکنم با این عشق. دل و دینم ببرده است، برو دوشش، برو دوشش، برو دوش. حافظ شیرازی میفرماید. و در ادامه میگه که دوای توست حافظ، لب نوشش، لب نوشش، لب نوش. حالا این که اینو چجوری به خدا ربط میدن خدایی، این اساتید محترم، من نمیدونم اینو چجوری به خدا ربط میدن. دوای توست حافظ، لب نوشش، لب نوشش، لب نوش، برو دوشش، برو دوشش، برو دوش. چجوری اینو نسبت میدن؟ ولی دمشون گرم دیگه، چون من اصلا نمیتونم، هر جور که من معنی میکنم این غزل، این بیت بوی بوس داره عزیز دلم. بله، وقتی حافظ شیرازی با اون ابهتش میرفته تو خلوتش فکر میکرده، در نهایت بله به بوس میرسیده تو ذهنش، دیگه این مادر مرده، این دیگه کسی نیست که بخواد بتونه خودش رو جمع و جور کنه. نظر شما چیه عزیز دلم؟ آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه عزیز دلم. بله، و به چیزایی که فکر میکنه تو خلوت خودش، میگه که چجوری من برم جلو باش حرف بزنم بدون اینکه غرورم لکه دار بشه، جریحه دار بشه، غرورم از بین بره. و چون نمیدونه جواب شما چیه، اگه بدونه جواب شما چیه خیالش راحته، چون نمیدونه میگه اگه منو نخواد غرورم جریحه دار میشه. و اینجا هم به تعادل، کارت تعادل هست، درخت زندگی هست، اصالت و اینکه
اصیل بودن شما خیلی توی ذهنش هستش. فکر میکنه با خودش به اینکه واقعا شما ارزش یک رابطه واقعی رو دارید. میتونه یک رابطه ریشه دار با شما داشته باشه. مسئله دیگر بله همونطور که ملاحظه میفرمایید میگه که این زنجیر رو پاره کنم، این طلسم رو پاره کنم، برم به سمتش یا قیدش رو بزنم. یکی این دوتاست و نمیتونه قید بزنه چون میگه همش بر میگرده دوباره رو همون فکر قبلی. میگه یه لحظه میگه با خودش که من قیدش رو بزنم، بعد دوباره میگه همون لحظه دوباره بر میگرده رو فکر قبلیش و این عشق و بله باز هم میگه من تنهام و باید به تنهاییم پایان بدم و باید اون چی که در دلم هست رو بگم و یه جوری باید بگم فکر نکنه که من میخوام ازش سوء استفاده کنم. چی بهش بگم که فکر نکنه من میخوام ازش سوء استفاده کنم. آره یه موقع این فکر نکنه منظور از بوس سوء استفاده کردن، اینجوری هم فکر میکنه. مثلا هم بوس میخواد هم میترسه یه موقع شما اون بوس رو سوء استفاده بدونی. بنده خدا. بله و این که میگه نکنه ناامیدم کنه، ولی میگه این حق من نیست که ناامید بشم. این دفعه دیگه باید اعتماد بین من و او به وجود بیاد. این رابطه دیگه باید درست پیش بره و با قدرت هم پیش بره. با قدرت چجوری؟ یعنی اینکه یک رابطه جدی خوب، یه رابطه عاشقانه جدی خوب، میگه که پشیمونی و ندامت نداشته باشه بعدش. و بله میگه پیشنهادم رو بالاخره میرم میدم، هر جور شده میرم پیشنهادم رو میدم. یه بار شیون یه بار از این بلا تکلیفی که بین زمین و آسمون هستم رها میشم. میگه مردم اینقدر حسودیم شد، باید بدونم این کجا میره چی کار میکنه. شفا میخوام برای این رابطه، شفا پیدا کنه، رابطه درست بشه، رابطه به وجود بیاد، سطح انرژیشو میبره بالا، هی به درون خودش سفر کردن رو نشون میده. میگه هر چقدر با خودش 2 تا 4 تا میکنه میبینه بدون شما نمیتونه، برای رسیدن به شما موانعی وجود داره و میگه باید از این سکون و سکوت رهایی پیدا کنم، باید رو در رو بشم با این مسئله، از این بلا تکلیفی باید نجات پیدا کنم، باید رو در رو بشم، باید میگه صحبت کنم توی اون تنهایی خودش. بله میگه خیلی سوال ها تو ذهنم هست، باید جواب اونا رو دریافت کنم و دوست دارم این اتفاق تو زمان نزدیک رخ بده که یه خورده بگم آخه راحت شدم، حرفمو بالاخره زدم. و بله یه امتحان کردنم فکر میکنه ها عزیزه دلم، این فرد داره فکر میکنه شما رو امتحان کنه. بله ممکن هست، ببین امتحان کردنش خیلی خیلی جدیه. بله بعد از امتحان وصال هست. ببین از پشت انگار خنجر گرفته دستش، یعنی شما این امتحان کردنش مثل یه ضربه زدن هم میمونه. یعنی چی؟ یعنی اینکه با این امتحان کردنش، این امتحان کردن یه نوع مخفی کاری هستش. خودش هم خیلی میترسه که یه موقع جواب این امتحان منفی از آب در بیاد، یعنی اینکه ببینه هیچی اونجوری که میخواسته پیش نرفت. و بله یک نفر رو به سمت شما میفرسته و یا اینکه خودش از صفحات مجازی از جایی شما رو تعقیب میکنه و یا اینکه به شما پیامی میده، یه چیزایی رو شروع میکنه که یه مسائل براش روشن بشه از دل من و میخواد که صداقت
مشخص بشه صادقانه. ببین داره شما رو مخفیانه رصد میکنه، خیلی واضحه. سکوت کرده ولی بی توجه نیست، اسرارآمیزه. چرا؟ بله، شهوت و کشش های احساسی و عشق و بوس و بغل و اینجا هم که وصاله، یه بوس و بغل اینجا، یه بوس و بغل اونجا و یه بوس و بغل اون برو همینطوری. یعنی این که رابطه پر از بوسیه دلم، تبریک میگم بهت. ولی خب این آدم هم مشکلات خاص خودش رو داره. دوست دارم عزیز دلم، چون تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. ببینید واقعا لایک ها خیلی کمه. وجدانم رو نگاه کن ببین چقدر بازدید میخوره. 10% هم نمیشه لایک ها. من چقدر زمان میذارم؟ یعنی واقعا حالا اصلا کاری ندارم که میشینم اینجا، مگه چی کار میکنی؟ میشینی بوسامونو میشماری دیگه. ممکنه اینطور فکر کنی ولی وجدانن ارزش داره. ببین ارزش داره. کی این کارو میکنه؟ یه نفر رو بگو. خب دیگه، خب یعنی نمیتونی کسی رو جای من بذاری. قدر منو بدون عزیز دلم، دوست دارم، در نور باشی.